سفر با چرخبال‌های ارتش از میان کوه پایه‌های پر از برف پامیر بابا به نقاط مرزی در شمال شرق افغانستان. مناطقی که جز از فقر و عقب ماندگی چیز دیگری از آن به بیرون مخابره نمیشه. آهنگ بومی نوای بی کسی های مردمان از چشم افتاده و فقیر. مشهور شده قلعه پامیر بدخشان، ای نازم به تو ای نامی نکو ملکی بدخشان. مشهور شده قلعه پامیر بدخشان. مردمانی که با یک فرهنگ جدا شده از رشته آیین‌های آریایی زندگی. از دور نظاره کردن نطمنی چی قلب فصلی بهار میزیبه. ولسوالی واخان در شمال شرق بدخشان. قلب فصلی بهار میزیبه. ینگشت بلام گردیدن از رسم شما قلب فصلی. ولسوالی واخان بدخشان یا همان بام دنیا تنها نقطه جغرافیایی در افغانستان است که 3 مرز مشترک با کشورهای تاجیکستان، چین و پاکستان دارد. این ولسوالی با همین مرزهای طولانی مشترکش یکی از امن‌ترین نقاط افغانستان گفته می شود. با تابیدن آفتاب بر بام دنیا انگار مردمان اینجا هم از بند خانه های یک اتاقه آزاد می شوند. زندگی را روز دیگر از سر می گیرند. زنان دوش مردان در کارن. ما مردم کم دست هستیم، کم بضاعت هستیم، اینه کار میکنیم، کشت میکنیم، اون نمیشود. اینه این سال برف بین، هر سال برف میزند. نه مال گاوم زندگی میرود، امی زراعت که نشد مال گاوم خیلی نمیشد. و مال گاو کم میخورد، او که نمیشد و مال گاو مای میرد و نفر مای بای میرد و نه برای ما هیچ کس نی کمک میکند. ما دور افتاده است، ما غمخوار ما کیست خیلی؟ داد میزنیم با کی میزنیم؟ داد مگر میزنیم حالی امروز تو هستی که مرزی تر باز خواست میکنیم مگر میری چی نی؟ 11 ساله بودیم به شوهر غریب بودیم. پس او 18 ساله شدیم و صاحب اولاد شدیم طفل. ما بچه ما که کلان کرده هستیم به می دست به می نهر همی تاقین دختیم و کرتاوی زاد دختیم و واسکت دختیم و بچه ما کلان کردیم و نام برشان دادیم. اینه همی تاقین دختیم و به اونا فیس دادیم، قلم خریدیم، کتابچه خریدیم، اونا را کلان کردیم تا 14 که اونا بچه ما خواند. این از همی آیدی دستیم ماست، سنتی دستی ماست. زراعت خنک زده و اندک با دامداری پیشه باشندگان دهلیز واخان تا بام دنیاست. اما زندگی در واخان این گونه است. در میان راهروی که 2 دیوار ضخیم آن را محاصره کرده است و پیش می رویم. انجامش به درب شکسته با خانه سیاه تاریکی می رسد. خانواده‌ای که 5 ماه تمام از شدت سرما زیر این سقف پناه می برند. در این مدت حتی روی هوای بیرون را هم نمی توانند ببینند.
فقر و تنگ دستی با امکانات ناچیز روز به روز زندگی را برای اینان سخت‌تر می‌سازد. کمتر کسی پیدا شود که این گونه زندگی کردن را بپذیرد که محرومیت‌ها گلوی آن را هر روز بفشارد. نانجان صاحب زندگی سرنگ سعی زندگی راضی تی؟ خیلی نم زندگی راضی ام بسرون کن نمیتونم با زندگی نمیتونم با چی روزگار چندانی نست کیچ کم جاو نو است زمستان ووش نست چتمال ستش ریچ میرید زم ستش میدمن اوچ در برن زکش نباس وزین اوش در چال دست ورسن نه موش was زمستان ترو موش was تابستان اینه جاو کم بود خرچ کم قرض بام سرن اینه چتمال زم دست نزک نباسی زگورند در قرض نیو قرضدار نفگار روزگار ما مردم پیش نمیره در دست خنکی زراعت نمیشه اینجا. ای 60 سال در منطقه خودتان دواخان چی تغییر دیدین؟ عرض کردیم که در این ملک سرحد اینجا خنک است، دمای عمل کش نمیشه، دمای سور قلبه بدر میشد. سال که خوب باشد خوب، اگر سال خنکی کنه دیگه او را سرد میزند، بسیار گرمی هم بگه گرد غبار میزند، حاصلات نمیتید. چی کشت میکنیم ماما؟ اینجا جو گندم و پتک. در پامیر بدخشان از سالهای سال فرهنگ زندگی کردن این گونه است. خانه هایی که هر کدامشان بیشتر از 100-150 سال قدمت دارد. فرهنگ چگونه است؟ زنها در اینجا در نزدیکی آتشخانه و تندور بودو باش میکنن یا زندگی میکنن و میشینن. مردا هم در کنار همین دکان ها. این یک خانواده در یک چهاردیواری هم نان میخورن، هم دیگشان پخته میشه، هم بخاری یا محل گرم کنشان دارن و هم مردا و کودکانشان با اونها در یک چهاردیواری هنوزم زندگی میکنن. و این هنوزم وقت زمانی که میایی در واخان و در پامیر بدخشان سالها عقب ماندگی مردم را میبینی که چقدر از قرن 21 و از تکنولوژی بدورن. سرمای جانسوز پامیر را همین هیزم‌های خشک و خنک زده کوه بیابان چاره است. سرمکنه چشماره بی سرما و بسیا کشتماره سبزاله بی جوی دلم گرفتاری تشد در سر تا قدم مایلی رفتاری تشد. هر روز دیگه اینجا هیزم جمع کردن است. هر روز نمی خاک باشه باشه مردم نمی قیزم هم میاره که یم شب میشونن دیگه سباکی با میره پشت هیزم مگه پیدانش زمستان این قیزم 200-300 میخرن دیگه. همه قره؟ همه قره که ما جمع کردیم؟ همه قره که جمع کردیم. ای 300 بتیم؟ خچکن میشه شما مجبور است که بند ما این بتیم دیگه. در این مناطق تازه آموزش و پرورش راه پیدا کرده است. کودکستانی در صحرا که روزی کودکانش در آسمان ها سیر خواهد کرد. روز اینجا با همه مشکلاتش به پایان میرسد. شب‌های بام دنیا نیز متفاوت تر است. با آسمان نزدیک تر هستی، هوا پاک است و ستارگان هم برق میزنن و دلربایی میکنن. گر نکنید. گفتم میشه حیوانات متعددی که در بخشای از جهان نیست البته در کوه پایان، لیکن همه این خوبی ها را میتوان با یک چشم به هم زدن و در گرد این آتش و با درد دل کردن مردمان محل فراموش کرد. در اینجا با خودتان بهتر معلوم است که در 9 ماه اینجا زمستان است و 3 ماه تابستان می باشد که در این 3 ماه تابستان اینمی مردم مرزبون اینجا دیگه
زحمت و رنج و تکلیفی که را میبرند باز در این نمایی را استفاده میکنند و به نما هم کفایت نمیکند. بنان زندگی از اینا به مواشی و دیگه به میز راحت است که امسال با تاسف بگوییم دیگه زمستان از امسال بسیار سرد. حالا که این مردمان سوژه گردشگران خارجی شدن، روزی با آنان بابای ملت سر میزد. خانه‌ای با ساخت قدیمی متعلق به ظاهرخان شاه سابق افغانستان. میگویند وی روزی به عنوان شاه افغانستان بابایی کرده و از حال روز آنان زود خبر میگرفته است. اگر ایجمو رو ببینی برای چی میگی؟ خیلی میگم این روزگار خود به او میگم ریشای وینت تو ادگار وی نوینت کم نوینت ادگار ایتی وینت کم خانمینه زنی یه چناتی نمازگار چوز توسک یا تات خوب تو که دگار نیم چارای کرتی است خوایا بیت که نیست کتاب اون نمیدن تا اشغال جره کم اگر حکومت مرک کمک ساتی هزین نه ساتی ندم وقتی کتیبون مرادری یک موضوع وضعیتی را که اکنون شما تصاویر خانواده‌ای را که دیدین که وضعیتش خراب است، عاملی از این همی است که کمک‌هایی که از مؤسسات و از دونرها میاد به اینجا ایرا دولت به غارت میبره، خودشان میخرن عیف و میل میکنن. امروز نتیجهش شما میبینین. با این همه داستان از بام دنیا و دهلیز واخان بیرون میشه. در کنار رودامو و در مرز طویل تاجیکستان سفرمان ادامه دارد تا به شغنان برسیم. در مرده من خش تباران باشم. در این مسیر طبیعت رویایی با اقلیم متفاوت در فاصله های نزدیک وجود دارد. آفتاب از بالای پدر کوه ها تابیده و چرخ را گونه دیگر صیقل می‌زند. یخچال های طبیعی، کوه های پربرف و دریای زمردی آمو با یک آهنگ شغنانی مسیر طولانی سفر را کوتاه می‌سازد. یشینم به بلنجای دریا کنم یه شغنان بروی ای پست فریاد کنم یه فریاد کنم کسی جوابم ندهد یه خاکای شغنانه بر سرم باد کنم سنگ‌های وزنی است که گفته میشه در بینشان آهنگ داره که یعنی با حجم از این سنگ‌های دیگر شاید به مراتب وزنشان کمتر باشه. سنگ‌های سنگین وزن و یا هم چشمه سنگی عجایب طبیعی است که ساعتها به خودش مصروف می‌سازند. در مسیر رای ولسوالی اشکاشم به طرف شغنان چشمه آبی است که
با تعامل با منرال های طبیعی زمین آبش به سنگ تبدیل میشه و اینجا شکل یخ رو به خودش گرفته و آب زیادی که از مسیر از این چشمه می آید و هیچ کدام از او بر پهنای از این دشت ها سرازیر نمیشه و همش این گونه به شکل سنگ و سنگ های یخمانند تبدیل می گردند. قامت از این تو معلوم نیست که چقدر ساله است. این تاریخچه‌ای را کسی یاد نداره که چقدر وقت است و چقدر وقت نیست. اما آبی که اینجا سرازیر میشه دیده که کلگش رقم صفای یخ وری این آب که میاد سر در سر کل از این سنگ میگرده. هی میدان و تی میدان به شغنان میرسه، سرزمین مردمان تعلیم یافته و باسواد. تنها ولسوالی از کل جغرافیای افغانستان است که 95% مردمانش باسوادند و بخش اعظم از آموزگاران ولایت بدخشان همین شغنانی ها هستند. در مرز تاجیکستان 5 بازار مشترک وجود دارد که با افزایش تهدیدهای امنیتی 4 بازار آن بسته است. تنها بازار شغنان روزهای شنبه برای چند ساعت محدود باز است. ما هم تلاش داریم تا زودتر خودمان را به همان بازار برسانیم. حتی برفپوش هم مانی سفرمان نمیشه. و بالاخره کمیساری افغانستان و بازار مشترک شغنان و خارق تاجیکستان. هر دو طرف اینجا به خرید و فروش می پردازند. افغان ها بیشتر گیاهان کوهی را به عنوان دوایی به مردمان تاجیک می آورند و از آن سو هم مواد خوراکی می برند. دواهای یونانی است، همه تلقان خوردنی است و توت و اما موره ها و همه چیزها امروز سودا کنیم. بازار بسیار خوب، بازار نظم خوبش است، تلاشی میشه کلگی میرن و تاجیکستان دوست عزیز ما با ما همکاری میکنن، مریضای ما رو میبریم و پس میگیریم میاریم. مقصد از پاکستان کده به ما دوست عزیز است. در کناران هراس از قاچاق مشروبات الکلی از آن سو و یا مواد مخدر از سمت افغانستان است. در قسمت مرز با کشور تاجیکستان ما هیچ نوع مشکلی با برادرها و کشور دوست تاجیکستان نداریم. دائم با ما همکار هستند و ما با او همکار هستیم. کدام نوع تهدیداتی که در سایه سرحدی پیدا میشه در هر زمینه با ما کمک و همکاریشان وجود داره. تاجیکستان تا مرز اخیر به فرهنگ مردمان شغنان تاثیر داشته است که حتی گیری های قومی میان مردمان دو طرف آب بی اثر در این قضیه نیست. تاجیکی ها برای افغانان در این سوی مرز خدمات ارائه میکنند. اینجا راستی گپ، من 2 سال در ولسوالی وخان کار کردم و 5 سال دیگر در ولسوالی شغنان کار میکنم. امنیت بسیار خوب بود. همین 5 سال در یگو مشکلات فرض خدا ندیدستیم، آرام بود و از طرف دفترم بسیار امنیت ما نگاه داشته میشد. من زیاد راضی هستم و بسیار میخواستم که همین نفرهایی که همینجا از اینستیتوت وترنری و از پانتونو میبرن، میخوام قطعی اینا همکاری کنند و اینا خودشون همینجا در کاراشو پیش میبرن. ما فقط یک همکاری میکنیم، ولی اگر نفری که مسلکی همینجا بیاد و با قطعی اونا کار میکنم. یا حتی که پول رایج بازار شغنان سامانی تاجیکستان است. چون که نیست، یعنی اگر مثلا افغانی ما شما نیست، یعنی در افغانی ما داریم، اگر این نباشه ما نمیتونیم که مثلا پیسه کسی میده کنیم. یا بیشترین خرید فروش که پیسه سامانی میشه، مثلا بیشتر هم یا مرزای دیگه که چی اینجا باشه، چی مثلا مرزای پاکستان باشه تا خود جلال آباد اونجا تومن نه چیز کلدار است، ولی اینجا سامانی است. شغنان هم همانند برخی از ولسوالی ها و ولایت های هممرز دیگر افغانستان چالش پول همسایش رایج است و در اینجا در برخی موارد خرید فروش با پول سامانی کشور تاجیکستان میشه که
1 سومانی برابر با 8 افغانی میشه. آزادی آنچنانی را میتوان در مرز حس کنید. زنان کارهای مردان را بدون کدام هراس میکنند، مانند این زن عکاس و یا همین دختر پرستار. ما بسیار احساس راحتی میکنم به خاطری که شغنان یکی از مسهونترین جای هست و میتونیم مثل یک خواهر برادر دوش هم دیگر کار کنیم. میتونم برای خانواده خود و همچنین برای مردم خود و برای زنان افغانستان کمک کنم و میتونم از اینجا برای دیگر دخترها جرأت بدم که اونا هم بتونن کار کنن. مکاتب در این ولسوالی مشترک است. ما که امروی این بچه ها هستیم درس بسیار زیاد میخونیم و امروی اینا رقابت میکنیم. اما این مکتب ها با مشکلات جدی روبروند. زیادتر اینمی ماهای بهار و زمستان این مکتب ما حاصل پذیر است. از راهگذر از شما میبینید که کوههایی که نزدیک به این مکتب هستند، شاگردای ما از نقطه نظر اینمی سنگچرخ و برفکوچ تهدید میشوند، ولی با وجود تمام مشکلاتی که فرارای اینمی استادای همین منطقه قرار داره، اینا با وجه هستن به خاطر تعلیم و تربیت اولاد آینده اینمی خطه اینمی شاران و چوگان تراشان اینامیان. بهار با رسم آیین بجا مانده آریایی تازگی بیشتر برایشان می‌آورد. کشتیگیری، تخم جنگی و یا هم خروج جنگی فکرها را کمی به خودش جلب کرده و خوشی می‌آفرید. چرخا فلکا مرا به چرخ آوردی، کولا بودم مرا به بلخ آوردی. از عینک امنیت ببینی مردمان خیلی ها آرامی هستند، در فضای آرامش زندگی میکنن و از جنگ چیزی را نمیشن. طالب نمیشناسیم، دایش نمیشناسیم، که اونا سنگ است، چوب است، آدم است، هیچ چیز نمیشناسیم تا بالا. نظامای زیاد در افغانستان تغییر کرده ها یا می‌خواین نظام هم نمیشناسیم که بسیار تغییر کرده است، که چقدر تغییرها کرده. یک چیز به جا نماند، دختر شغنان به زیبایی خاص در افغانستان معروف است. دختران زیباروی اینجا در میان حصارهای خانه نیستند، کار میکنن و بیرون میروند. جالبتر از کابل این است که دختران اینجا اذیت هم نمیشن. 8 بجه صبح تا 4 بجه شام در اینجا کار میکنم، هیچ کس مخالفت نداره. کاری که ما در اینجا میکنم دیگه زخمی را پاسمان میکنیم، دیگه بایس یک نرس تعلیمات سی میتیم، دیگه همین مرگ و میر اشخاصی که مثلا در اینجا میاین و مراجعینی که میاین ما اون را کمک میکنیم. خوراک و تجارت مردم بومیش ماهیگیری است. زندگی را برخی ها با همین کار روزانه میگذرانند. دست کم چند بار از این ماهی ها خوردیم. در یکی از شبها برای خوردن ماهی مهمان شدیم. راه‌های ترسناکی از میان جنگل‌های بلند چنار سپری کرده و به گرد همین سفره خودمان را رساندیم. خاک مهمان نواز شغنان مردمان بیگانه را دیر در خود نگه می‌دارد. شبیه سفر 10 روزه ما که به 1 ماه انجام شد. ریزش برف‌های سنگین حتی در ماه ثور سبب شد که از مسیر هوا به فیض‌آباد برگشتن نتوانیم.
راه هولناکی در مسیر آغرده را به پیش میگیریم، اما بی خبر از آن که این راه مرگبار است. مسیر راه آغرده راه دشوارگذر و با یک سرمایه طاقت فرسا، راهی که نظامیان برای در امان بودن از خطر طالبان برایشان انتخاب میکنند تا از ولسوالی های شرقی و شمال شرقی بدخشان به مرکز بدخشان خودشان برسانند. اما این راه هم با بلاهای طبیعی زیاد همراه است. سرانجام منتظر شدیم هوا جو مناسب پیدا کند و با چرخ بالهای ارتش برگردیم.